با سلام، آدریان هستم. به آشپزخونه من خوش اومدین. امروز میخوایم با هم شیرینی دونه قهوه درست کنیم. مواد اولیه: کره به دمای محیط رسیده 50 گرم، آرد گندم 150 گرم، نشاسته ذرت 40 گرم، پودر شکر 80 گرم، پودر قهوه 1 قاشق غذاخوری، پودر کاکائو 1 قاشق غذاخوری، بیکینگ پودر 3 گرم، وانیل نصف قاشق چایخوری، تخم مرغ 1 عدد. در ابتدای کار کره و پودر قند علک شدهمون رو داخل غذاساز میریزیم و با سرعت کم این دو رو با هم مخلوط میکنیم. بعد از اینکه کره و پودر قند کاملا با هم مخلوط شدن و یک دست شدن، وانیل و تخم مرغمون رو اضافه میکنیم. بعد از اینکه کامل این مواد با هم مخلوط شدن، آرد و ذرت رو در ادامه اضافه موادمون میکنیم. این کارا رو انجام میدیم و ادامه رو با هم میبینیم. بعد از اینکه همه این مواد رو با هم مخلوط کردیم، به قهوه‌ای که داشتیم 1 قاشق غذاخوری آب جوش اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم و به این موادمون اضافه میکنیم. تو این مرحله کار با غذاساز و همزن و کنار میذاریم. آرد، بیکینگ پودر و پودر کاکائو رو الک میکنیم و کم کم به مواد مایعمون اضافه میکنیم تا جایی که میشه. مواد رو به صورت دورانی با لیسک مخلوط میکنید و بعد از اون به کمک دست خمیر رو ورز میدین تا یه خمیر نرم و لطیفی به دست بیاد و زمانی که این خمیر به دستتون نچسبید، خمیرمون آماده است. این کارا رو انجام میدیم و ادامه رو با هم میبینیم. همونطوری که داریم میبینین خمیر ما حاضر شد. آرد رو کم کم باید اضافه کنیم به این خمیر و اگه در پایان دیدین خمیرتون شله، میتونین از 1 یا 2 قاشق غذاخوری آرد اضافه هم استفاده کنید برای اینکه خمیرتون جمع بشه و به دست نچسبه. این خمیر بافته نرم و لطیفی داره. سینی فرو کاغذ روغنی پهن میکنیم، به اندازه 1 قاشق غذاخوری خمیر بر میداریم و به این صورتی که داریم میبینین به شکل دونای قهوه خمیر رو در میاریم و داخل سینی فر میچینیم. به همین صورتی که داریم میبینین ادامه میدیم تا سینی فرمون پر شه. بعد از اینکه خمیرها رو به این صورتی که داریم میبینین در آوردیم، به کمک پشت یه چاقو یه خطی وسط این خمیر میندازیم که در واقع اون فرو رفتگی که روی دونه قهوه است رو ایجاد میکنیم. شیرینیای ما آماده شد که داخل فر قرارشون بدیم. درجه حرارت فر 180 درجه سانتیگراد به مدت 15 تا 20 دقیقه. این درجه حرارت توی فرای مختلف فرق میکنه و بعد از اینکه شیرینی کیکتون رو داخل فر قرار میدین، حتما حواستون به شیرینیاتون باشه. بعد از اینکه شیرینی آماده شد، در پایان ادامه رو با هم میبینیم. خب همونطوری که داریم میبینین شیرینی دونه قهوه ما حاضر شد. میبینین که چقدر شکل قشنگی داره. حتما این شیرینی خوشمزه که بافت نرمی هم داره رو درست کنید و نظراتتون رو برای من کامنت کنید. ویدیوهای آموزشیم رو تو شبکه‌ها و کانال‌هایی که عضو هستین به اشتراک بذارید و دوستاتون رو دعوت کنید به کانال آشپزی با آدریان. مرسی که تا به اینجا بیننده برنامه‌ام بودین. تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.